بادم مارمی دنهاز چیست سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم است مرجع هستین، جور صحت سلامت باشین. تشکری میکنم از شما که ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش آهنگ بسیار زیبا از زنجیر عزیز است که این ویدیو به انتخاب یک از دوست ما آماده میشه. البته دوست ما در برنامه لایوی که در تیک تاک من داشتم بسیار زیاد خواهش کردن که می آهنگ ما آموزش تهیه کنم. خدا کنه که ویدیو به دست از دوست ما برسه. میدین دوستای عزیز شروع میکنیم. من اگر دیوانه ام زنجیر کو، گر اسیر دانشم تدبیر کو. شعر بسیار زیبا از استاد خلیلی و کمپوزشم نمیفهم کس کی است، اما زنجیر عزیز بسیار به زیبایی خاصی را ادا کردن. خدا کنه که من این آهنگ خراب نکنم. میدم و به مو توان و استعداد خودم این آهنگ میخوایم که خدمت شما آموزش تهیه بکنم. دوستای عزیز، من این آهنگ میخوایم که از خود کرچ احمد ظاهر زمو کرچی که احمد ظاهر خوانده میره از امو کرچ بخوانم که دی شارپ است و این آهنگ در تات بهرو از دوستای عزیز. در تات بهرو ده و ری ما کومل و فلت می باشه. البته به نظر من این آهنگ از اسکیل دو تا راگ جور شده، راگ آیر بهرو و بهرو. در بهرو که ری و دای ما کومل و فلت است و در آیر بهرو ری و نی ما فلت و کومل است که از اردوی از اسکیل به نظر من استفاده شده و همچنان در یک قسمتش گا کوملام اضافه شده برای زیبایی و تغییراتی که در آهنگ میاد. چون آهنگای کلاسیک نیستند، پاپ هستند، اینا از راگ ها میبراین. یعنی احمد ظاهر عزیز کمپوزیشن هایی که جور کردن و یا در مجموع آهنگایی که کلاسیک نیستن، اینا کلاسیک ایندی نیستن، البته اینا از راگ میبراین دوستای عزیز که دمی آهنگ نی کومل، دا کومل و گای کومل هم همچنان استفاده شده. میریم شروع میکنیم دوستای عزیز که البته امی تات بهرو در موسیقی بین المللی به نام دابل هارمونیک میجر سکیل میگن که ما از دی شارپ میخوانیم، میشه دی شارپ دابل هارمونیک میجر سکیل. یک بار ما نوت ها رو نشان میتیم، یعنی سکیل نشان میتیم، تات نشان میتیم که چی مانا، یعنی که ما از این نوت ها استفاده کردیم. یعنی مثل جی پی اس واره راه رو نشان میتیم برای دوستا که بتونن زودتر نوت ها رو بیافن و زودتر آهنگ بتونن یاد بگیرن. خب اگر ما از دی شارپ بخوانیم، تات بهرو ما چی رقم شکل داره؟ Re
گر اسیر دانشم تدبیر کو. آهنگ از اینمی دی شارپ میجر کورد شروع میشه و آهنگ از پس شروع میشه دوستای عزیز. خب ما میخوایم که اول اینتروی آهنگ کار کنیم. البته آهنگ این رقم شروع میشه از ما شروع میشه اینترو. ما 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 گا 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 ما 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 گا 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 گا. باز کورد ما بعد از اینمی کورد اینمی دی شارپ میجر کورد است، اما اینورژن میشه اینمی سعی ما میره ده های اکتف اینتر. باز از اینجا آلاب شروع میشه. بعد از آلاب آهنگ دوباره دمی رود کورد استارت میشه، یعنی دی شارپ میجر کورد استارت میشه دینمی در رود کورد. باز آهنگ از پس شروع میشه. من اگر دیوانم زنجیر کو گر اسیر دانشم تدبیر کو. گر ز خاکم این رمیدن ها ز چیست ور ز بادم رمیدن ها ز چیست. اینجا شما دیدین که همچنان ما گای کومل استفاده کردیم در این قسمت. من اگر دیوانم زنجیر کو گر اسیر دانشم تدبیر کو گر ز خاکم این رمیدن ها ز چیست ور ز بادم آرمیدن ها ز چیست گه کومل آهنگ دوباره دمی رود کورد استارت میشه، یعنی دی شارپ میجر کورد استارت میشه. ملودیش از پس شروع میشه همچنان. حالم را یک انگشت کار میکنم. اینجا ببینید شما که اینی ری هم همچنان استفاده شد، یعنی ری شدم در استفاده شده.
آهنگ دوباره در رود کورد استارت میشه. انتره همچنان از اینمی رود کورد یعنی دی شارپ میجر کورد شروع میشه و انتره از ما شروع میشه. دوستای عزیز، سری گما. گر شدم پیدا برای امتحان، گر شدم پیدا برای امتحان، امتحان و مشت خاک ناتوان، گر شدم پیدا برای امتحان، امتحان و مشت خاک ناتوان. پس آهنگ دوباره دمی رود کورد استارت میشه که باز آستایش تکرار میشه. دوستای عزیز، امیدوارستم که ما تانسته باشم به شکل درستش امی آهنگ بسیار زیبا را آموزش داده باشم. ریتمی که در استفادهش داشته دوستای عزیز 4/4 تایم سیگنچر است. میریم و در کروا در تمپوی 25 در اپلیکیشن دوست ما که ما میشه بر شما گفتیم ایره تمرین میکنیم. من اگر دیوانم زنجیر کو، گر اسیر دانشم تدبیر کو، گر ز خاکم میرمیدم حاز چیست، ور ز بادم آرمیدم حاز چیست. گر شدم پیدا برای امتحان، گر شدم پیدا برای امتحان، امتحان و مشت خاک ناتوان، من اگر دیوانم زنجیر کو، گر